سلام. از ورشکستگی اقتصادی نظام ولایت زیاد صحبت کردیم. همین ورشکستگی اقتصادی بود که چند سال پیش آخوندها رو پای میز مذاکره آورد و مجبورشون کرد جام زهر هسته‌ای رو سر بکشن. البته به خیال اینکه اقتصادشون راه میافته. خب یه مقدار دلارای قلمبه با هواپیما براشون اومد و یه سری امتیاز گرفتن. اما این امتیازها خیلی تاکتیکی بودن و خیلی زود کفگیر نظام خورد ته دیگ. دست ما کوتاه و رونق اقتصادی بر نخیل. ما هنوز دچار رکود هستیم. رونق اقتصادی ایجاد نشد. خب البته ما انتظار دیگه ای هم نداشتیم، اما اعتراف کله گنده ای مثل این یارو لاریجانی رئیس مجلس نظام خیلی مهمه و نشون دهنده وخامت اوضاع است. اما آیا از نظر خود لاریجانی چنین بحرانی راه حل داره؟ چالش های متعددی در حوزه اقتصادی ما باش روبرو هستیم. برخش هم مزمن هست، یعنی مربوط به چندین دوره هست. نکته مهم این است که این چالش ها طوری به هم تنیده شدن که حل تک مورد اونها حلال مشکلات کشور نیست. بله، میگی چالش های اقتصادی نظام مزمنه. اگه بخوایم یه مقدار ریشه یابی کنیم، باید بگیم که چالش های اقتصادی نظام درست از همون جایی آغاز شد که خمینی دجال گفت اقتصاد مال خر است. بر همین اساس جونورای نظام هم اقتصاد این کشور رو دست گرفته، حالا به رغم دریای نفت و گاز و درآمدهای نجومیش به ورشکستگی افتاده. اگر مشکلات کشور به صورت منظمی از نظر اقتصادی مورد بررسی قرار گیرد، حدود 30 چالش بزرگ اقتصادی در کشور وجود دارد که باید با همین منابع موجود بتوانیم چالش ها را حل کنیم. مردم تصور نکنند کشور بودجه پروپیمانی دارد. منابع زیغ است و باید درست مصرف شود. اما روال فعلی شرایط کشور را بهبود نمی دهد. به زور به 300 هزار میلیارد تومان می رسد. بودجه جاری کشور هم همینقدر است. دولت این بار برای جبران کسری بودجه خود اقدام به انتشار اوراق مشارکت کرده است که این امر موجب افزایش بدهی‌های دولت است. اداره کشور با این بودجه جاری امکان پذیر نیست. در کنار آنها بازنشستگان نیز مرتباً اظهار می‌کنند وضع معیشتی نامناسبی دارند، اما صندوق‌های بازنشستگی استعداد رفع مشکلات آنها را ندارند. این هم وضعیت منطقه‌ای و بین‌المللی ماست. با این وضعیت چه باید کرد؟ و رفع کدام نیازهای کشور و کدام بخشهای کشور حساس‌تر و اولویت دارتر است؟ پاسدار لاریجانی بعد این همه آه و ناله و اعتراف سنگین به ورشکستگی نظام این سؤال رو مطرح می‌کنه که در کشور چه چیزی اولویت داره؟ البته این سؤال مردم هم هست. سؤال مردم اینه که خرج کردن بودجه تو کشور خودمون اولویت داره یا سوریه؟ اولویت با صندوق بازنشستگان یا صندوق حزب الشیطان لبنان؟ اولویت با غارت شدگان یا مزدورای نظام تو یمن؟ اولویت با هشت و شبی عراق یا کارگرانی که ماه هاست حقوق نگرفتن؟ رفع مشکلات مردم با شعار میسر نمی شود. مردم دیگر از شعار خسته شدند. مردم با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم می کنند. باید با تلاش دولت و مجلس کشور از رکودی که در آن گرفتار شده است خارج شود. مردم تورم تک رقمی را به صورت ملموس احساس نمی کنند و شاهد گلایه های مردم از افزایش قیمت برخی کالاهای مصرفی هستیم که باید در این زمینه در اسرع وقت چاره‌اندیشی شود. بله، این هم ابراز نگرانی یک کله گنده دیگه در نظام که طی این سالیان همیشه دستش تو کار بوده و معنی چنین وضعیتی رو خوب می فهمه و به طور مشخص هشدار میده که شعار بسه و مردم منتظر عمل هستند. یه نمونه دیگر رو هم ببینیم. راه برون رفت از شرایط اقتصادی موجود کشور، اقدام جهادی و عمل به سیاست‌های اقتصاد مقاومتی است. واقعیت این است که دولت منابع نامحدود برای تزریق به اقتصاد ندارد. مهمترین وظیفه مدیران و مسئولان سطوح مختلف بازپسگیری سنگرهای اقتصادی و مبارزه بی امان با فقر است. کاهش سطح تشریفات، مبارزه با فساد و ارتباط تنگاتنگ با مردم ضامن تداوم ارتباط سازنده مردم
با کارگزاران نظام است. خب خوبه، میگه اقدام جهادی و اقتصاد مقاومتی، یعنی باز هم شعار و باز هم شعار. هیچ وقت هم اقتصاد مقاومتی رو ترجمه نمی کنن که اصلا یعنی چی. البته برای ما روشنه، اقتصاد مقاومتی یعنی همه چیزو بدن دست سپاه و تمام. اما مگه با این شعارهای توخالی چیزی حل میشه؟ به کجا چون این شتابان؟ شأن دولت، پیشبینی، پیشگیری و آینده نگری برای زیستی معقول برای شهروندان است. دولت 11 و 12 در حوزه اجتماعی چه کرده و چه می کند؟ تدبیر در این حوزه کجاست؟ کلید حل مشکلات و بحران‌های اجتماعی در دست کیست؟ اصلاً آیا قفل‌های مشکلات اجتماعی در دولت شناسایی شده است که به فکر کلید آن باشند؟ کجا داریم می‌رویم؟ با چه سرعتی و این گونه شتابان؟ بله، به کجا چنین شتابان؟ خب البته دولت آخوندوهانی تمام تدبیرش رو برای حل مشکلات مردم انجام داده. خداییش کلید آخوندوهانی به قفلای مشکلات اجتماعی و اقتصادی میخورد. فقط یه کوچولو اشتباه شد و کلید رو عکس چرخوند. به جای اینکه قفل باشه دو قفله شد. ملاحظه بفرمایین. افزایش قیمت انرژی های مصرفی مردم صحیح نیست و دست در جیب مردم کردن است. به جای این کار پولهایی که نجومی بگیرها از مردم دزدیدند را پس بگیرید. اگر مردم فقیر و محروم تحت فشار اقتصادی قرار بگیرند، از انقلاب زده می شوند که به نفع کشور نیست. بله، بودجه 97 شاه کلید آخوند روحانی بود. بودجه مبتنی بر غارت و چپاول. خوبه بدونین که تو بودجه 97 آخوند روحانی بودجه سپاه و 58% اضافه کرده. بودجه عمرانی 23% کاهش پیدا کرده. تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. و البته این مهره نظام هم نسبت به نارضایتی مردم هشدار میده و ابراز نگرانی میکنه. رکود و بیکاری مهمترین چالش جامعه امروز ایران است، ولی در اتاق فکر اقتصادی و تیم اقتصادی دولت آب از آب تکان نخورده و اوضاع آشفته اقتصادی رکود و بیکاری میلیون ها جویای کار ناشی از ضعف مدیریت اقتصادی دولت و ادامه تحریم ها پس از امضای برجام است. و باز هم اعترافات کارگزاران نظام به ناکارآمدی سیستم آخوندی. فقط یه سوالی که این وسط ذهن آدم رو درگیر میکنه اینه که چرا با این اشرافی که دارن از بودجه تروریسم نظام و دخالت‌های منطقه‌ایش که یک راست میره تو جیب سوریه و یمن و لبنان یه فکری برای رکود و بیکاری نمی‌کنن؟ این پولا که دیگه نقده، مثل برجام نسیه نیست. مسئولین فکر می‌کردند اگر پای میز مذاکرات بروند و تمام کارهای هسته‌ای را تعطیل کنند دشمن کوتاه خواهد آمد و تحریم‌ها لغو می‌شود، اما نشد. الان هم میگویند قیمت حامل‌های انرژی را بالا ببریم و مالیات را زیاد کنیم و برای هر کاری از مردم پول بگیریم و کلاً دست در جیب مردم بگذاریم و مملکت را اداره کنیم. قرار بود قدرت خرید مردم را بالا ببرند که این اتفاق نیفتاد. قرار بود تورم را پایین بیاورند که آن هم نشد. بحث امروزمون رو خلاصه کنم. سال هاست که نظام ولایت دچار ورشکستگی و به عبارتی خفگی اقتصادی شده. حتی برجام هم نتونست راه نفس اقتصادی آخوندها رو باز کنه و این بار به این نتیجه رسیدن که بیش از پیش دستشون رو تو جیب مردم بکنن. اما خب چنین کاری نارضایتی های گسترده و انفجاری رو هم در پیش خواهد داشت. هشدار گردن کلفت های نظام هم به همین خاطره. شاید میخوان به خیال خودشون با بیان این چیزها بخشی از ضربه رو خونسا کنن، اما آب از سر نظام گذشته. پس میشه پیش بینی کرد که در روزها و هفته ها و ماه های آتی با افزایش چشمگیر کمی و کیفی حرکت های اعتراضی اقشار مختلف مردم و ناتوانی بیش از پیش نظام مواجه باشیم. فعلا خدا نگهدار.